شما بینندگان عزیز، دانیال هستم با آخرین قسمت از فصل اول از مجموعه برنامه‌های گام بعدی در خدمت شما عزیزان هستم. امروز با مبحث درک اراده خدا به همراه لویز مخوف. خواهر لویز، سلام عرض می‌کنم خدمت شما. اگر سلام و احوالپرسی دارید خدمت بینندگان بفرمایید. ممنونم دانیال جان، خیلی خوشحالم در کنار شما در خدمت بینندگان عزیز هستم. خدا رو شکر میکنم برای وجود تک تک شما. امیدوارم زندگی روزگار به شما مهربونه و خوش میگذره. مرسی. خواهر لویز، بریم سراغ سوال برنامه. چگونه اراده خدا رو تشخیص بدیم؟ سوال بسیار مهمیه. نه من نه شما، تمام دنیا میخواد بدونه که اراده خدا برای زندگیش چیه. یکی از دلایلی که مردم خیلی سراغ منابعی میرن که آیندهشون رو بهشون بگه، یا نمیدونم شوهرش کی خواهد شد، نمیدونم زنش کی خواهد شد. بله، اینجور چیزا. معمولا انسان از چیزی که قرار اتفاق بیفته، از آینده میخواد زودتر خبردار بشه و بدونه که چی قراره در جلوی پاش در مسیر زندگیش بیاد. دانستن اراده خدا حقیقتا بسیار مهمه، سوال مهمی هست. این مبحثی که امروز صحبت میکنیم حقیقتا یک مبحثیه که در مسیح در واقع میسر خواهد بود، بتونیم اراده خدا رو برای زندگی خودمون بدونیم. برای اینکه ما در مسیح، کلام خدا میگه که خلقت تازه هستیم. این خلقت تازه است که اراده خدا رو برای ما آشکار میکنه. در مسیح بودن یعنی این که ما دیگه برای خودمون زندگی نمی کنیم، بلکه برای مسیح. این نکته مهمیه که باید بهش اشاره بکنیم. اگر این رو بگیریم که زندگی ما فقط برای خودمون نیست، دیگه از این به بعد برای مسیح زندگی میکنیم، راحت میتونیم اراده او رو تو زندگیمون بفهمیم. یعنی این که ما با کمال میل راههای خودمون رو به اراده او، به اراده خدا تسلیم بکنیم. اراده خدا، گفتیم در مورد درس قبلی، اراده آشکار داره. اراده خدا به شکل کلی برای تک تک ما اینه که ما او رو عمیقاً بشناسیم و اعتماد کامل به او رو در همه جنبه های زندگیمون داشته باشیم. این اراده کلی خدا که او رو عمیقاً بشناسیم، تو همه جنبه ها دخالتش بدیم. در واقع میخواد اینو بگه. نکته کلیدی اینه که ما باید در زندگی با عیسی راه بریم. راه رفتن با عیسی یعنی اینکه اگر با او راه بریم، اگه در زندگی ما با زندگی او ادغام بشه، ما در مسیر درست راه خواهیم رفت. در مسیر درست راه خواهیم رفت. دانستن اراده خدا مهمه. وقتی به عیسی اومدن در مورد این گفتن که مامان و نمیدونم برادرها خواهرها بیرون منتظرتن، چی برگشت گفت؟ برگشت گفت که هر که اراده خدا را به جا آرد، همان برادر و خواهر و مادر منه. به جا آوردن اراده خدا رو، این کلمه رو به اصطلاح استفاده کرد. وقتی ما عیسی رو با ایمان میپذیریم، میشیم فرزندان خدا. درست. یک فرزند تو خونه قوانین پدر مادر رو میدونه، قوانین خونه رو میدونه. یه سری چیز هاست که داخل اون خانواده است و برای فرزند آشکاره، اما برای غریبه این مسئله آشکار نیست. در یوحنا 1:12 اینو به وضوح میگه کسانی که او رو قبول کردن، خدا به اونا قدرت داد تا فرزندان خدا بشن. یعنی هر که به اسم او ایمان بیاره. خدا علاقه داره وقتی که ما فرزندش بشیم، مثل پدر مادر چطور میخواد بچه رو هدایت بکنه. بچه رو که وقتی بچه فرزند شد در خونه، یه به حال خودش که ول نمیکنه، پدر مادر چیکار میکنه؟ هدایتش میکنه بچه رو که به بلوغ روحانی برسه، بتونه سر پای خودش واسطه. خب خدا علاقه داره ما رو به راه خودمون هدایت بکنه. خدا سعی نداره که به قول معروف قایم بکنه ارادهشو از ما. هیچ پدر مادری از بچهش قایم نمیکنه خواست خودش رو. اگه پدر مادر میخواد بچهش به یه مسیر درستی بره، قایمکی به بچه میگه این علاقه منه، دوست دارم تو اینطوری باشی، اینجوری باشی. بس بنابراین میخواد ارادهشو برای ما آشکار بکنه. در حقیقت او اراده های زیادی داره. ما اگر بخوام این اراده رو کوچیک بکنیم، بشکنیم، چیزای زیادی داره که ما میبینیم اراده خدا برای زندگیمون اینه. در کلام خودش این رو آشکار کرده. مثلا
تو اول تسالونیکیان میگه که در هر امری شاکر باشید که این است اراده خدا در حق شما در مسیح عیسی. پس اراده خدا شکرگزاریه. یکیش شکرگزاریه. چرا؟ برای اینکه میگه تا شما بتونید اعمال نیکو انجام بدید، یه قدرتی میده به ما. یا در پتروس برمیگرده، رساله اول پتروس 2 میگه زیرا همین است اراده خدا که به نیکوکاری خود جهالت مردم بیفهم را ساکت گردانید. یعنی شما با نیکوکاری افراد شریر رو سر جای خودشون بنشونید. اراده خدا اینه که ما تقدیس بشیم، یعنی جدا بشیم. گفتیم هم شکل این جهان نشیم. اون تقدیس شدن یعنی جدا شدن. مقدس باشیم، جدا باشیم، مثل مردم دنیا رفتار نکنیم. پس اینم اراده خدا هست. چرا؟ میگه که برای اینکه بتونید از اعمال غیر اخلاقی دوری بکنید. ببین اینا میگم همش اراده خداست. این یک کلمه ایه که در درون خودش خیلی چیزا داره، مثل اسم جمع هستش که از اعمال چی میگن غیر اخلاقی دوری بکنید. در تسالونیکیان میگه اراده خدا اینه که یعنی قدوسیت شما تا از زنا بپرهیزید. ببین این اراده خدا. اولا اراده خدا قابل شناخته، قابل اثباته. باز آیه معروف رومیان 12 آیه 2 میگه هم شکل این جهان نشید بلکه به تازگی زن صورت خدا تا دریافت بکنید که اراده نیکو و پسندیده خداش چیه. این آیه به ما این ترتیب رو میده. میگه فرزند خدا نمیخواد همرنگ دنیا بشه، به جاش در جای خودش به خودش اجازه میده که از طریق روح القدس تغییر بکنه، چون که فکرش طبق کار خدا تازه میشه. پس وقتی تازه شد اراده نیکو و کامل خدا رو خواهد دونست. ما وقتی اراده خدا رو میدونیم در واقع قدم بعدی خودمون رو میدونیم. دانستن اراده خدا خب خیلی وقتا مشکله، به خاطر اینکه ما اغتشاشات فکری داریم، از نظر نمیتونیم فوکوس کنیم، تو زندگی روزمره میافتیم. بعضی وقتا نیاز به صبر داره. خیلی اراده آشکار خدا رو میدونیم چیه، در یه موارد خاص احتیاج هست که ما صبر بکنیم. خدا راهاشو قدم به قدم برای ما آشکار میکنه. یک مطلبی جایی میخوندم میگفت مثل اینه که یه چراغ قوه جلوی خودمون بگیریم، بعد تو تاریکی ما فقط اون قسمت جلو رو میبینیم. قدم به قدم خدا اینطوری اراده خودش رو آشکار میکنه برای ما و هر قدم که برمیداریم، هر حرکت یه قدم ایمان هست که به ما اجازه میده که در اعتماد به او ما ادامه بدیم. نکته مهم اینه وقتی ما داریم انتظار میکشیم هدایت رو، در واقع منتظر جواب هستیم، ما مشغول کار نیک باشیم. در حین انتظار باز به کار خدا مشغول باشیم. ما اغلب میخوایم که خدا به ما اختصاصا بگه کجا کار بکنیم، کجا زندگی بکنیم، با چه کسی ازدواج بکنیم، چه ماشینی بخریم، چه شغلی رو انتخاب بکنیم. خدا اجازه میده ما انتخابات خودمون رو داشته باشیم. ولی میون کلامتون واقعا تشخیصش سخته. در حرف گفتن که حالا اراده خدا ما اینطوری باشیم خیلی راحته، ولی احساسات ما درگیر میشه، بعد خواست خودمون درگیر میشه، بعد حتی بعضی موقع‌ها در ایمانم که رشد میکنیم میگیم که نه این مثلا من از خدا شنیدم، مثلا اراده خدا اینه، مثلا این ازدواج، مثلا در مورد ازدواج میگیم که من صدای خدا رو شنیدم. مثلا یادم چند شب پیش صحبت میکردیم در مورد یه نفر، شما گفتی که 3 نفر آدم یه دفعه اومدن هدایت شدن به یه نفر، میگن که خدا اراده خداست، خدا به من گفته که تو با من ازدواج میکنی. میدونید این تشخیص خیلی سخته. بله درسته، میفهمم. ببینید خدا اجازه میده ما انتخاباتمون رو داشته باشیم به یک شرط، که در راستای رابطه درست با او باشیم. ما اگر در راستای اون رابطه درست با خدا باشیم، کلام خدا میگه به شما عقل دادم، به شما حکمت دادم، پس مثل حالا نمیخوام اسم ببرم اینطوری بیفهم نباشید. خدا به ما فهم و درک داده. ما منطق داریم، ما اراده داریم، ما حکمت داریم، ما عقل داریم. اگر در رابطه درست با خدا باشیم، کاری که خدا میکنه، ما انتخابات خودمون رو داریم. کاری که خدا میکنه راههای خودش رو داره خدا برای محافظت از انتخابات ما. ما اونی رو که انتخاب کردیم، خدا راههای خودش رو داره این انتخاب ما رو محافظت کنه. وقتی توی صحبت از اراده خداست، حالا من بیشتر چون همه بیشتر
اکثرا یا در کار یا تو ازدواجه، یه نفر بود که برای اراده خدا واسه ازدواجش دعا میکرد و اینا، ولی یه کاری رو انجام نداد، اینکه به اون خانواده بگه که من مسیحی هستم. اینو نگفته و خیلی این موضوع بعد از چند وقت زندگی براش مشکل ساز بود، همسرش، خانوادهش و حتی شنیدم که داره کارش هم به جدایی هم میکشه. ولی اون موقع که دعا میکرد میگفت که من برام دعا کن که من اراده خدا رو بدونم. بعدش گفت اراده خدا اینه که من ازدواج بکنم. ما باید میخواستم به این نکته برسم که ما باید با خودمون خدا صادق باشیم. صداقت رو داشته باشیم برای تشخیص اراده خدا درست بتونیم. مخصوصا در مورد مسئله ازدواج مطرح کردید. ببینید اراده خدا اینه که ازدواج کنیم. اینجا درسته این چیز. کلام خدا میگه که به ما فکر مسیح داده شده. ما فکر مسیح رو داریم. در اول قرنتیان پولس به این مسئله اشاره میکنه در رسالاتش، در این رساله میگه ما فکر مسیح رو داریم. اول قرنتیان 2:16 ما فکر مسیح را داریم. ببین ما میتونیم از طریق فکر مسیح انتخاب درست انجام بدیم. اگر انتخاب غلط انجام دادیم خدا راههای محافظت ما رو داره در نتیجه اون انتخاب غلط. حالا بر مورد ازدواج اراده خدا این ازدواج بکنیم، ایماندار با ایماندار، این اراده خداست. ریسک بزرگیه اگر من ایماندارم و دیگری ایماندار نیست، من برم با یک بی ایمان ازدواج بکنم. خدا از روی رحمتش محافظت میکنه این انتخاب غلط منو، راهاشو داره. به احتمال زیاد چون این قضیه نجات، ایمان یه چیز شخصیه، خدا محافظت میکنه، اما به انتخاب شخص مربوطه. مثلا منظورم انتخاب اون همسر بی ایمان، میگه انتخاب رو میذاره به عهده او، میگه اگه میخواد جدا بشه بذار جدا بشه. مثلا دلیلش اینه که یکی از دلایلش اینه که آقا من اگه با بی ایمان ازدواج، اونم ایمان میاره. آره این یک ریسکه. کلام خدا میگه که شاید، از کجا میدونی که نتونی اون رو به ایمان بیاری؟ ولی این کلمه شاید 50-50 است. ممکنه بشه، ممکنه نشه. اراده خدا اینه که ایماندار با ایماندار و عشق دو طرفه. گاهی وقتا عشق دو طرفه است، ایماندار با ایماندار نیست. این ریسک بزرگیه، برای اینکه عشق ما به خدا کمک میکنه ما تو اختلافات بتونیم به توافق برسیم و در این حال بتونیم از یکدیگه عذرخواهی بکنیم، ببخشیم هم دیگه. این نکته مهمیه در یک ازدواج. بهش دعا کنیم، دعا بکنیم با هم دیگه. وقتی این نباشه ریسک بزرگیه و قاهمکاری پیش میاد. 1001 خطرات دیگه هم ممکنه پیش بیاد در این مورد. خیلی ممنون خانم لویز. بحث ما بسیار داغه، از پای گیرنده هاتون تکون نخورین. یه استراحت کوتاه بکنیم، خیلی زود برمیگردیم. با ما همراه باشید. بینندگان عزیز، خیلی زود برگشتیم. داریم در رابطه با مبحث اراده خدا صحبت میکنیم از مجموعه برنامه‌های گام بعدی. خانم لویز داشتیم صحبت میکردیم در رابطه با اینکه اراده خدا و صحبت ازدواج و اراده خدا بود، داشتیم صحبت میکردیم. حالا سوال من از شما اینه که واقعا برای درک اراده خدا راهکارهای عملی وجود داره که بتونه لااقل درصد خطاهای ما رو کم بکنه. نکته جالبی رو اشاره کردید. بله هست، راههایی هست که میتونیم این رو بفهمیم. یک نکته کلیدیش، یک نکته مهم اینه که ما با خدا راه بریم. راه رفتن با خدا هست. ما اگر مایل باشیم به دونستن اراده خدا، باید یاد بگیریم باهاش راه بریم. یعنی چی با خدا راه بریم؟ رابطه خودمون رو با خدا توسعه بدیم. یعنی اینکه چون که میدونیم که زندگی مسیحی رو رابطه دو طرف است. در رابطه دو طرفه با خدا ما
پیشرفت کنیم، عمیق بشیم در این مورد، کلام او رو بدونیم، باهاش دعا بکنیم، در مشارکت درست قرار بگیریم، راههای ما رو تقدیس بکنیم، جدا بکنیم از راههای دنیا. این راه رفتن با خدا میشه که در این رابطه خدا اون وقت اراده خودش رو برای ما آشکار میکنه، چون مثل دو تا دوستیم، یه دوست از هم دیگه مخفی نمیکنن. دقیقا. من با دخترم که بعضی موقع مثلا میریم پارک، حالا در مورد این موضوع مثال بزنم، بعضی موقع میدوه جلوتر از من راه میره، بعد میره وایسته نگاه میکنه، یا من صداش میکنم میگم خیابون وایسته رد نشو، وایسته تا من بیام. وقتی میگیم که با پدر با خدا میخوایم راه بریم و یکی از نکات مهمش اینه که کنار او باشیم. آره. دستمون تو دستش باشه. نگاه کنیم کدوم ور میره باهاش حرکت کنیم، خودمون جلوتر از اون حرکت نکنیم، یا اون داره میره وایستیم پشت سر بذاریم اون حرکت پشت او حرکت بکنیم، یا حواسمون این ور اون ور باشه. پس کاملا دستمون تو دستمون باشه و حواسمون با او با بتونیم راه بریم. کاملا درسته. چیز دیگه ای که نکته دیگه ای که خیلی مهمه که اراده خودمون رو تسلیم اراده خدا بکنیم. قبل از میان برنامه شما در مورد مسئله ازدواج صحبت کردید که به اصطلاح در مورد این مسئله که مخفی کرده طرف. ببینید وقتی اراده خودمون رو تسلیم اراده خدا میکنیم، وقتی عاشق میشیم عقلمون کار میکنه اون موقع. میدونید علی رغم این که خیلی دلمون میخواد شخص که خوشمون اومده، قیافش و صداش و به هر حال روش و اینا، وقتی که میبینیم اون شخص بی ایمانه، اراده خدا رو میدونیم که ایماندار با ایماندار حاضر هستیم اینو بکنیم بدیم به خدا. اراده خودمون رو تسلیم اراده خدا بکنید. ببینید عیسی حاضر شد به خاطر من و شما جان خودش رو روی صلیب تسلیم بکنه. آیا در این مقابل، در مقابل کار عظیمی که خدا برای ما انجام داده، ما حاضر نیستیم براش زندگی بکنیم؟ یعنی در جان این ما رو نمیخواد، جان نمیخواد، اراده ما رو میخواد. فقط میگه تسلیم باشیم. اون وقتی که ما رو قدم به قدم هدایت میکنه. وقتی باهاش راه میریم صدای پاشو میشنویم، صداشو میشنویم، داریم گپ میزنیم با هم دیگه، حرف میزنیم و راه میریم. یکی جلو یکی عقب نیست، مثل قضیه که تعریف کردید. بنابراین حاضر خواهیم بود که اراده خود رو تسلیم اراده او بکنیم. و وقتی تسلیم اراده او میکنیم، اراده خودمون رو، حاضر باشیم از اراده او اطاعت کنیم. یکی از چیزهای دیگه، نکته مهم در مورد دونستن اراده خداست، بسنجیم اون سطح اطاعت ما از اراده خدا رو. اگه به راه خودمون میریم و خدا رو داریم یدک میکشیم، ما تسلیم اراده او نیستیم و خدا رو مثل قول علایالدین داریم ازش استفاده میکنیم. این نیست. باید از اراده او اطاعت بکنیم، حتی اگه برخلاف میل و اراده خودمون باشه. بله، اغلب ما میخوایم بدونیم ولی لزوما بعد از اینکه اراده خدا رو دونستیم حاضر نیستیم ازش اطاعت بکنیم. خدا در مورد اراده خودش کاملا روشن و واضح در کلام خودش در این مورد صحبت کرده و میدونیم که اگر از اراده آشکار خدا و واضح خدا تو کلامش ما اطاعت بکنیم، چه انتظاراتی در مورد اون اراده خاص خودش. اگر از اراده آشکار خدا که دانستن عمیق اوه در رابطه دو طرفه با او قرار بگیریم، اون وقت اون چیزهای خاص که در مورد ازدواج، در مورد زندگیمون این چیزها هست، دل او رو میفهمیم و حاضر هستیم اراده خودمون رو تسلیم بکنیم. در ضمن اون قدم مهم که اطاعت باشه با میل و رغبت انجام بدیم. این صحبت از اطاعت از اراده خدا میشه، همش یاد یونس میافته که خدا بهش میگه اصلا برعکس مسیر اراده خدا حرکت کرد. اطاعت نکته مهمیه که حتی میبینیم تو انبیا هم ما نمونه‌هایی داریم که ما هممون این خاصیت رو داریم که بخوایم به راه خودمون ادامه بدیم و خودمون خدایو، چون خودمحوریم از نظر طرز فکری. ما اگر نکته دیگه‌ای که در مورد دانستن اراده خدا مهمه اینه که اگر کسانی هستن که در این مورد خبرن، سالها با خدا راه رفتن، اطاعتشون رو از اراده خدا ترجیح دادن به اراده خودشون، ارادهشون تسلیمه، ما از این افراد 3-4 نفر تو زندگیمون داشته باشیم، این تیپ افراد که بتونیم در مورد دانستن اراده خدا باشون مشورت بکنیم، از کمک دعایی اونا استفاده بکنیم و شاید یه وقت
میبینیم ما یه موضوعی رو در مورد مثلا شغل یا یه چیزی میخوایم راه بندازیم، بیزنسی راه بندازیم، تصمیم مهمی بگیریم، اون موقع انقدر مشغول این چیز هستیم جنبه ها رو، اون اطراف رو نمیبینیم. یه 2-3 نفر در این مورد کمکمون بکنن، اونا هم از یه زاویه دیگه میبینن، مشورت بهتری میتونن بدن و کلیسا، جمع کلیسایی، افراد موفق، اینها کمک میکنه که به اصطلاح ما بتونیم درست اراده خدا رو بفهمیم در این مورد. یه چیز دیگه که خیلی دقت بکنیم اینه که دقت بکنیم خدا ما رو چجوری آفریده. من اگر موزیسین هستم از خودم انتظار نداشته باشم فضانورد بشم. داریم افراد فضانورد که موزیسین هم هستن ولی چیز اصلیشون فضانوردیه. خدا ما رو برای انجام نقش خاصی در دنیا، به این دنیا فرستاده، آفریده ما رو. هیچ کس نمیتونه جای خالی منو یا شما رو یا بینندگان عزیز رو پر بکنه. جای خالی هر کس قابل پر شدن نیست. هر کس در جای درست خودش خدا این رو گذاشته که کار خاصی. پولس رسول میگه هر کسی یه نعمتی یافته، در همون نعمتی که یافته در همون جا عمل کرد داشته باشه. هر یکی از ما رو خدا با یه توانایی های خاصی آفریده. یکی تو ریاضیات خیلی مغز ریاضی داره، یکی مغز شعری داره، یکی مغز هنری داره. خودمون بشناسیم که خدا ما رو چطوری آفریده، بر اساس اون شناخت از خودمون انتظار داشته باشیم و در حیطه اون توانایی های خودمون مؤثر باشیم. نقشه های خدا، اینم یکی از نکات، نقشه های خدا همیشه مستقیم در راستای اون هدایاییه که خدا در درون ما گذاشته. نکته بسیار مهمیه. بله، اینه که آنچه که خدا شما رو در اون خونده، خبر خوب اینه در اون شما بسیار عالی خواهید بود. وقتی باهاش راه میرید در همون جا چون داده به شما دارید، زمینه رو قوه ابتکار میده، شما رو شکوفا میکنه. این که خودتون بشناسید، به همون اندازه از خودتون انتظار داشته باشید. نکته دیگه در مورد دانستن اراده خدا اینه که به صدای ظریف روح القدس ما گوش بدیم. گاهی وقتا صدا مثل رعد و برق و اینا نیست تو زندگیمون. خیلی صداهای دنیا ما رو مشغول کرده، اون صدای ظریف ممکن راحت شنیده نشه. اگر با او راه بریم صداشو خواهیم شناس. گفت گوسفندان من صدای منو میشناسن. صدای ظریف روح القدس رو ما بتونیم تو همه صداهای بلند دنیا تشخیص بدیم و گوش بدیم بهش. وقتی دعا میکنیم یه خورده هم وقت صرف بکنیم ببینیم خدا چی میخواد بگه. وقت شنیدن از خدا رو بدیم، فقط خودمون حرف نزنیم، بلکه فرصت بدیم که روح خدا هم در زندگی ما حرف بزنه تا به صداش عادت کنیم، بتونیم اون صدای ظریف رو بشنویم. یه نکته دیگه باز در مورد اراده خدا اینه که به قلبتون گوش بدید. گاهی وقتا علاوه بر صدای روح که میشنویم، ما در درون مرکز دلمون که قلبمون باشه، ما باز یه صدایی داریم اونجا. در مزمور 37 آیات 4 اینو میگه در خداوند تمتع ببر، پس مسئلت دل تو را به تو خواهد داد. مسئلت دل. پس به قلبمون گوش بدیم، به دلمون دقت بکنیم و بسپاریم به خدا. خدا به علایق قلبی ما توجه داره. دو تا دوست چیزای همدیگر رو اهمیت میدن. خدا پدر، به علایق قلبی ما توجه داره. وقتی بهش نزدیک میشیم، کاری که خدا میکنه این علایق ما رو شکل میده، از بین نمیبره، شکل میده، جهت میده، درستش میکنه تا علایق ما همسو با علایق خودش باشه در اون حیطه توانایی ما. و برای آنچه که درش خوانده شدیم، توانایی داریم، با علاقه این رو انجام بدیم، به شکل خودجوش این رو انجام بدیم. نکته مهم دیگه‌ای که در دانستن اراده خدا مهمه اینه که به شرایط توجه بکنیم. مخصوصا اینکه حالا اگر یه شغلی رو که اصلا به شما پیشنهاد نشده و نمیتونید که اینو تقبل بکنید. این از نظر فیزیکی اگر من نوعی نارسایی قلبی دارم، نمیتونم دعا بکنم مرتب خدایا منو مثلا یه فضانورد موفق بکن. برای هر کاری یه شرایط سلامتی خاصی هست. در حیطه اون شرایط خودم من اینو به این دقت بکنم، در حیطه همون شرایط به قول معروف از خدا انتظار داشته باشم. ما
میدونید خدا استاد در باز و بسته کردن درها. ببینیم چه درهایی جلوی ما بازه، چه درهایی بسته است. درهای بسته اگر میسره برای باز کردن بکوبید به دعا، ولی میدونید که از نظر سلامتی نمیتونید، به خود زحمت ندید بخواید که این مسئله رو درک بکنید و به قول معروف اصرار زیاد بکنید. گفتم دانستن اراده خدا خیلی آسونه، چیزی نیست. ما به قول معروف میگه فکر مسیح رو داریم و خدا به ما عقل داده، پس در حیطه این دقت بکنیم به این جزئیاتی که در پیش روی ما هست. تشکر خانم لویزا عزیز. خیلی زود گذشت 13 قسمت. امیدوارم که از این 13 قسمت شما عزیزانم برکت گرفته باشید. ما در جلسه اول در رابطه با نجات صحبت کردیم، جلسه دوم رشد روحانی و پرداختیم به زیر مجموعه های اون، مطالعه کلام خدا، اهمیت دعا و اهمیت مشارکت در جمع ایمانداران که خیلی مهم بود توی کلیسا. قسمت بعدش در رابطه با تعمید آب بود و 5 قسمت داشتیم در رابطه با تولد تازه، که تولد تازه چیه، تولد از روح، چگونه متعادل در تولد تازه‌مون رشد کنیم به صورت بالغ، ایماندارای بالغی در بیایم. تولد تازه چه جنبه‌هایی از زندگی ما رو زیر پوشش خودش قرار میده. و قسمت دهم در رابطه با نقش زبان و فکر در تولد تازه بود. در رابطه با تعمید روح صحبت کردیم، تازگی ذهن و در این قسمت آخر هم در رابطه با درک اراده خدا. امیدوارم که این مجموعه مورد پسند شما قرار گرفته باشه، به فیض خدا که بتونیم فصل دوم رو هم شروع کنیم و شما عزیزان بتونید برکت بگیرید. خیلی سپاسگزاریم که در این 13 قسمت همراه ما بودید. تشکرم ویژه‌ای هم دارم از شما خانم لویز برای مطالبی که آماده کردید، پر از برکت بود. برای خود من بسیار باعث برکت بود و برکت گرفتم و از شما عزیزان هم همینطور. امیدوارم که نظرات و پیشنهادات خودتون رو در رابطه با این برنامه با ما به اشتراک بذارید. خیلی ممنون از شما عزیزان. تا درودی دیگر همه شما عزیزان رو به دست‌های خداوندمون عیسی مسیح میسپارم. خیلی دوستتون داریم. خدا نگهدارتون.